این هفته خبر تو خبر داره براتون از تازه ترین پس گردنی ارسالی به بیت عظما که برق از عمامه آخوندا پرونده و حسابی پکرشون کرده. جزئیات تحریم‌های جدید نشان می‌دهد آمریکایی‌ها دوباره برنامه دفاعی ایران را هدف گرفتند. طراحان لایحه مدعی شدند ایران با ساخت موشک‌های بالستیک با قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای امنیت آمریکا و متحدانش را تهدید می‌کند. این جور مواقع عظما مثل اون گربه‌ای میشه که دستش به گوش نمیرسید و میگفت بو میده، یعنی عمامه رو کج میکنه و میگه به درک. بذار همه دنیا قطع کنن، به قول خودشون منزوی کنن داره به درک. انزوای اونا چه ضرری به ما میزنه؟ وقتی که حالا از انزوا خارج شدیم چه خیری بردیم. اما این روزه های عظما فقط به درد شیره مالیدن سر بسیجی ها میخوره. جاش شیخ فری باید کاسه گدایی دستش بگیره و بره دستبوس پوتین، قبلش هم برای خالی نبودن عریضه از این خالی ها ببنده. آمریکا با یک مشکلات جدیدی در داخل خودش و با سایر کشورها مواجه شده. در اروپا شرایط سخت‌تری برای آینده مشاهده میشه. بنابراین هم در زمینه منطقه‌ای، هم در زمینه بین‌المللی و هم در زمینه دو جانبه امروز یک فرصت‌های بسیار خوبی برای توسعه روابط بین دو کشور وجود داره. البته تجربه نشون داده که این جوشکاری‌ها به جایی نمیرسه و ته خط همه چیز سر خودشون خراب میشه. بعد اومدن مثلا مقابله به مصر کنن، زدن شرکت‌های آمریکایی رو تحریم کردن. به این میگن قمپوز و لایی در دوران پسا اوباما. وزارت امور خارجه در واکنش به تحریم‌های جدید آمریکا 15 شرکت این کشور را تحریم کرد. آقای جهانگیری معاون اول رئیس جمهور هم اعلام کرد ایران به هر گونه اقدام آمریکا در نقض برجام واکنش قاطع نشان می‌دهد. واکنش قاطعانه آخونده اونم تو روزگار زهرخوری احتمالاً یه چیزی میشه تو این مایه‌ها. سال 96 سال نمایش انتخابات و طبق معمول بازار دجالگری و شامورتی بازی هم گرمه. یعنی شیخ فری نگو، سینه چاک حقوق شهروندی بگو. مردم باید حق خودشون رو به خوبی بشناسن. وقتی بازپرس سوال میکنه از زندگی خصوصی مردم محکم باید وایسته بگه این جزو حقوق شخصی و زندگی خصوصی منه، حق سوال نداری. از همه تابلوتر دفاع این وزیر اطلاعات شیخ فری از دولت جام زهری بود که فقط مونده بود دستمال در بیاره برای روحانی گریه کنه. من واقعا باید بگم دولت آقای دکتر روحانی مظلوم ترین دولته، چون هیچ دولتی از دولت‌های گذشته اینقدر که توپخانه رسانه ها روش آتش میبارن و اذیتش میکنن و مانع کارش میشن واقعا هیچ کدوم از دولت این سابقه رو نداشته. اینجا باید اون حاجی آبقورگی رو می آوردن تا برای 4 سال بخور شیخ فری و کابینش یک کلاس آموزش گریه بذاره. دستتو به چشمت بگذار، به پیشانیت بگذار، یه ذره با این دستت به پاد بزن، یه ذره به سینت بزن، یه ذره به صورتت بزن، یه ذره کاری کن، حتی الکی گریه کن. اینم یه نمونه از توپخونه‌های جناح مقابل علیه شیخ فری که البته چاشنیش نم کشیده و خودش هم نمیدونه باید فرمون رو کدوموری بپیچه. برجامی که تو مسائل هسته‌ای بوده که نتیجه عملیش خب پامال شدن بخشی از حقوق این ملت بود، گرچه بخشی از حقوقشون هم رسیدن. این طرف تقریبا به 100% تعهداتش فوری عمل کرد و اون طرف به 10% تعهداتش هم عمل نکرد. دولت هم عوض شد، رئیس جمهور بعدی هم که گفته ما اصلا اول گفت که ما پاره میکنیم، بعد رهبری گفت که اگه شما پاره کنه ما آتش میزنیم. یعنی توی دو قطبی هم میرن اون طرف وای میستن بعضیا. اینا ادامه همون لیبرال مسلکی و غرب زدگی است. همه هدف آخوندا این بود که برجام رو یه ماشین آخرین سیستم برای عبور از بحران‌ها جلوه بدن.
اما خودتون ملاحظه کنید. قرار بود سنگ پای قزوین هم تو انتخابات ریاست جمهوری شرکت کنه، اما وقتی این کلیپ از پاسدار خالیباف رو دید انصراف داد و گفت پیشاپیش من بازندم. هر روز دیدید که در فلان مجموعه، در فلان دستگاه، در فلان سازمان به هر حال یک فسادی پیدا شد، از چند صد میلیاردی تا چند هزار میلیاردی. شما بفرمایید در طول 12 سالی که در شهرداری تهران توفیق خدمت ما داریم کدوم پرونده فساد در شهرداری تهران پیدا شده؟ یک مورد نداریم. حالا توجهتون رو به یه نمایشک انتخاباتی با حضور همین پاسدار خالیباف جلب میکنم که آخر خنده است. یه عمو جوادی هست که صداش میکنن تا بیاد دیالوگی که حفظ کرده رو به قالیباف بگه و بره. عمو جواد بابا بیایی مملکت یه گرفتاری نجات بده. بیا با به دستی اصلا عالی نجات بده کنیم بابا. بیا تشریف بیا دیگه. البته میخواستن یه کاری کنن که صحنه خیلی طبیعی باشه، اما حقیقت ادا و اطوارشون یه چیزی شبیه این شد. خلاصه این که آش به قدری شور شده که صدای خودشون هم در اومده و این خودشونایی که میگن دعوا سر لاف ملاست. متاسفانه این سیاسیون دعوا با هم میکنن سر لحاف ملا نصرالدین دعوا میکنن، سر قدرت دعوا میکنن، نه سر خدمت به مردم. اینا اونا رو دزد میکنن، اونا اینا رو دزد میکنن. و ما مردم چقدر بدبختیم که هر 4 سال یه بار دوباره اشتباه میکنیم. از اونجایی که عید هنوز تموم نشده یادی هم بکنیم از این اظهار نظر سیدعلی وافور که با یه جمله خودش رو لو داد و نشون داد که تا کجا ضد عید نوروزه. نوروز باستانی نوروز پادشاهان بود، فرصتی برای سلاطین و حکام مستبد بود برای اینکه شکوه خود و عظمت ظاهری خود را به رخ ملت‌ها بکشانند، بنشینند، از آنها هدیه بپذیرند. جایزه چرخ خیاطی طلایی رو باید بدن به دلقک خمینی که تو کمترین زمان ممکن تخم کدو رو به ریش امامش رفت میده. ملاحظه کنید. دورم جمع بشیم تخم کدو نشکنیم. آخه تخم کدو رو که شما آمریکان باشه میشکنه. یه وقت تو هواپیما نشستم، این مهمونداره گفت حاجی آقا شما چای میخوری یا قهوه؟ گفتم چای که خونه اونم ها، قهوه بده بیاد. حالا تخم کدو بلژیک هم بده تخم کدو میشکنی، آلمان هم تخم کدو میشکنی، تخم کدو. حالا که شما بچه مسلمونی تو جمهوری اسلامی سالی یه بار 2 بار همدیگه دورم جمع بشیم، یه کاری بکنیم که بلژیک نباشه، آمریکا نباشه، یه چیزی یه کار نوبی بکنیم. رئیس جمهور همه دنیا هست ولی یه فقیه همه دنیا نیست. این کار نو بود امام کرد. اینم یه سوتی سنگین تو وسط مجلس روضه عظما که داره از انتخابات تعریف میکنه، بعد یه بسیجی یهو میگه هیهات. اینجاست که خود خامنه هم فیوز میپرونه. دشمنان برای کوبیدن ملت ایران به جمهوری اسلامی انتخابات ما رو نادیده میگیرن و متهم میکنن. این نشون میده انتخابات خیلی مهم است. انتخابات توجه کنید اینجا اگر لازم هیئات بگید هیئات از عدم
آخوند تانگه یا همون آخوند ماندگاری این هفته هم کلی فکر کرد تا یه چیز جدید رو کنه و اسباب خنده این هفته ما به ریش ولی فقیه فراهم بشه. نتیجهش رو خودتون ببینید. الان مملکت ما که ولایت داره از همه ممالک امنیتش بگید بیشتره، چون این ولی همه رو جمع میکنه، قدرت رو متحد میکنه، پراکنده ها رو چکار میکنه؟ جمع میکنه. پس امنیت به ما میده. در رژیم منحوس پهلوی پدر و پسر 57 سال بر این مملکت حکومت کردن. برادرها خواهرها هر کی بحثو میبینه 700-800 تا بیشتر اختراع ثبت نشده ها. همین مردم بودن، همین خاک و آب بوده. ولی توی 37 سال جمهوری اسلامی با تمام کارشکنی ها بیش از 30,000 اختراع ثبت شده. این ولایت مداری چقدر موفقیت ها رو بیشتر میکنه؟ این هفته شیر ثبت نام برای انتخابات شورای شهرم تا ته باز شده بود و مسابقه پاچه‌خواری حسابی اوج گرفته بود. چی که از سیاست فهمیدیم این است که فقط نگاهت به لبان زیبای مقام معظم رهبری باشه، اون برای ما مبنای سیاست اونه و عین دیانت هم همونو میدونیم. اینطور که این با مغز خودش رو پرت کرد تو آغوش ولایت، معلومه که دیگه هیچ وقت مثل روز اولش نمیشه. اینم یه تست ساده در راستای اقتصاد مقاومتی. میخوام تفاوت وجه رایج کشورم و وجه رایج کشورهای دیگر رو بهتون نشون بدم. محمد رضا جان دمت چه بکش. یه 2000 تومانیه. همین 2 تومانی عادی خودمون هم هست. برش کن. بله. 500 زحمت بکش. خب شما زحمتشون 50 دلاری رو زحمت بکش. دلار استرالیا است. مگه داریم؟ آقا خدا وکیلی چرا اینجوش نمیشه؟ تو ایام عید یکی از برنامه‌های ثابت تیوی ریش این شوی مضحک راهیان زور بود. مجری هم اومد بگه همه به اختیار خودشون اومدن، اما سوت زد چه سوتی. شما به اجبار که اینجا نیومدید؟ نه خیر، بادشون نماز میکنه ما رو صدا. نه به شلمچه به اجبار که نه خودمون اومدیم. بسیار. در انتها توجه شما رو به ابتکار جالب صاحب یک فروشگاه در دانمارک جلب می‌کنیم که برای ورود به فروشگاهش باید حتما بخندی. Husk at smile, hvis du gerne vil ind.